درود، خوش اومدین به یه ویدیو دیگه. میخوام رمزارز XRP واسهتون یه بررسی داشته باشم. من توی تحلیل ظهرم بهتون گفتم که به نظر شما چرا توتال دو رسیده به سقف قبلیش ولی مابقی آلکونا نرسیدن. اومدم الان حالا از دید خودم این سوالو یه جواب بهش بدم. اگه شما هم مثلا نظری راجع به این سوال دارین توی کامنت ها بنویسین. و اینکه چرا XRP رو انتخاب کردم. الان خب خیلی XRP سر زبونا هست، خیلی الان حرف از XRP زده میشه توی سوشال مدیا. گفتم منم بیام یه نگاهی داشته باشم به XRP. من خودم XRP رو خیلی دوست دارم، اتفاقات باحالی روش افتاده. کوین به نظر سختی میاد واسه تحلیل چون فاندامنتال بیشتر داره، ولی گفتم حالا یه نیم نگاهی هم ما داشته باشیم، چیزی که کم نمیشه ازمون. سوال من این بود که چرا توتال دو رسیده به سقفش و مابقی آلکونا نرسیدن به سقفش. یکی از علت‌هایی که میتونه توتال دو رو انقدر برده باشه بالا ولی مابقی آلکونا نبرده باشه بالا، اینه که مثلا مارکت کپ خیلی از کوین‌های دیگه مثلا مثل اتریوم یا مثل XRP بزرگ شده باشن و جا واسه بقیه کوینا نباشه. یعنی یه جور مثلا انحصاری شده باشه، مردم پولشون رو بجن که بذارن رو کوینایی که مارکت کپ کوچیک داره، پولشون رو مثلا گذاشتن روی آدا، روی XRP، روی LTC، روی دات مثلا همچین چیزی. و یه موضوع دیگه هم هست که عدم تعادل رشد همگی آلت‌کوین‌ها میاد وسط، که همینه. یعنی به جای که آلت‌کوین‌ها با حجم پایین‌تر رشد کنن، مردم پولشون رو بردن گذاشتن روی آلت‌کوین‌هایی که حجمشون به نسبت بالاتره و اونا دارن رشد بیشتری رو تجربه میکنن. یه سری ساختارهای مقاومت و تکنیکال و این چیزا هم قاعدتا دارن که الان نمیخوام برم همشون رو یه نگاهی بندازم، فقط میخوام مال XRP ها یه نگاهی بندازم. یه موضوعی هم هست که قبلا روی بیت کوین بوده، الان به نظر من میتونه روی آلت کوین ها هم بیاد. موضوع اینه که حالا ما دامیننس بیت ها وقتی میبینیم اینجوریه که ما میگیم بیت کوین رفت بالا، دامیننس بیت کوین هم مثلا همزمان باهاش رفت بالا، پول وارد بیت کوین شده، بعدن مثلا میاد پول خارج میشه از بیت کوین و وارد آلت کوین ها میشه. یه نسبتی هم اینجا میتونه شکل بگیره واسه ما، اینکه الان پول مثلا از بیت کوین خارج شده ولی دوباره نرفته توی همگی آلت کوین ها، رفته مثلا روی 10 تا کوین برتر، 10 تا آلت کوین برتر کوین مارکت کپ. من الان میرم یه سر به کوین مارکت کپ هم میزنم. مثلا اینجا این که بیت کوینه، یکیش اتریومه، یکیش XRP، تتر که استیبل کوینه، یکی سولانا، بی ام بی، دوج دوباره استیبل کوینه، آدا، TRX، آواکس، لینک، سویه. مثلا خود XLM یه مدت دیدید دیگه چقدر پامپ شد و به بالا حرکت کرد. شیبا که میم کوینه، اچبارم که من خودم خیلی تحلیلش نکردم، تریدی هم روش نزدم، ایده خاصی نسبت بهش ندارم. تونه که الان خیلی بولده، دات، LTC، بیت کوین کشه و حالا مابقی کوینا. میتونه مثلا اینجوری باشه که آقا بجن که پول چرخه‌ای، یعنی میچرخه دیگه، پول از بیت کوین خارج شده، اومده اتریوم، XRP، سولانا، بی ام بی، مثلا آدا، TRX، آواکس یا مثلا لینک یا سوی یا حالا مثلا رو بیس مثلا یا همچین چیزی. یه چیز دیگه هم هست که تمرکز اصلی بازار رفته روی یه سری آلت کوین خاص. مثلا من برم روی کاتگوری یه نگاهی مثلا داشته باشیم، بذار ببینم مثلا ای آی ایجنت ها الان مثلا خیلی معروفه، من مثلا خیلی هم از ای آی ها مثلا حرف زده میشه. مثلا چه میدونم یه سری توکن خاصی، یه سری توکن مثلا روی کاتگوری خاصی مثلا الان بولد شده، مثلا چه میدونم ویرچوال پروتکل فرض مثال، یا مثلا اوریجین، یا مثلا دیگه کوین دیگه مثلا اینجا نیست، مثلا برم مثلا یه جای دیگه مثلا سولانا اکوسیستم مثلا ببینیم چی داره. مثلا دایم که نه، مثلا اوه فرض مثال جی آر تی، ویف، مثلا میم کوین هم بوده، ال دی او. میدونی مثلا یه انحصاری هم مثلا اینجا باشه، به جای اینکه مثلا همه چیزا برن پول مثلا تقسیم بشه، پول رفته یک جای خاصی توی یک کاتگوری خاصی، کاتگوری مثلا بچرخه، یه همچین موضوعی. من برم خود ایکس آر پی هم بیارم توی کوین مارکت کپ، حالا که اینجا هستیم یه نگاهی هم به اون بندازیم. این هم مشخصات XRP، قیمتش نسبت به بیت کوین میتونیم ببینیم، مارکت کپش نسبت به بیت کوین میتونیم ببینیم، ولیومش نسبت به بیت کوین و همه چیزش نسبت به بیت کوین. توتال سوپلایش 99.98 بیلیونه، مکس سوپلای 100 بیلیونه و توکن های در گردشش 57 بیلیونه. موضوعی که هست واسه تورمش، الان دیگه توکنی نیست که بخواد ماین بشه، چون تقریبا همش ماین شده توسط حالا خود XRP، استخراجش تموم شده و خود توکن هم دارن کنترل میکنن. یعنی از نظر تورمی، عرضه و تقاضایی که وجود داره، توکن تورم به نسبت پایینی داره
به خاطر حال شرایطی که من دارم توش میبینم و به نسبت 57.6% توکن در گردشه و 42.4% در گردش نیست و قسمت ریسک عرضه بالای توکن هم مثلا بخوایم یه نگاهی داشته باشیم، با توجه به اینکه 42.4% وارد بازار نشده، این عرضه و تقاضایی که اینجا هست میتونه دلیل این باشه که قیمت XRP خیلی رفته بالا ولی تعداد توکن های در گردشش تغییری نکرده. اگه به نسبت توی حالا ماهای آینده، سالهای آینده توکن بیشتری وارد گردش بشه، ممکنه روی قیمت XRP تاثیر بذاره و قیمتش یکم پایین‌تر بیاره. وبسایتش هست، وایت پیپرش هست، کانترکت آدرسش هست که روی BNB و نشیدم تا حالا و اکسپلورش که XRP یا همون XRP لجره و روی چه والت هایی هم که هست، همه والت ها تقریبا دارنش. تگایی هم که داره توی حوزه اینداستری هست یا همون صنعت، میدیوم آف اکسچنج به عنوان یه وسیله مبادله واسه مؤسسات مالی و اون چیزها حالا استفاده میشه و راجع به راه حل های سازمانی برای بانک ها و مؤسسات مالی فعالیت میکنه، به خصوص توی حوزه انتقالات بین‌المللی و پرداخت جهانی که سر همین قضیه هم چقدر فاندامنتال داشت و موضوعات دیگه. پلتفرمش هم که روی BNB چینه و کلیتن اگه درست تلفظش کنم، تلفظش نمیدونم. دسته‌بندی‌هایی هم که داره واسه سرمایه‌گذاری مرتبط با XRP و گلکسی دیجیتال و سرمایه‌گذاری توی شبکه‌ها و یه سری حالا دسته‌بندی FTX که موارد قانونی با سرمایه‌های مرتبط FTX و در فصل آلت کوین‌های سال‌های 2018 و 18 و ارزهای برجسته که اینجا نوشته شده یه سری همچین مواردی هست راجبش. میایم پایین‌تر، روی تمامی صرافی‌ها قاعدتاً هست. روی بایننس با 71 دونه XRP داشته باشی، 71 دونه بیت کوین داشته باشی تا بتونی 2% تغییرش بدی قیمتشو و 69 تا بیت کوین هم باید داشته باشی تا 2% به پایین تغییر بدی قیمتشو. بریم نیوز و یلو اباوتش هم ببینیم که کوین های مشابهش آدا، اتریوم، پولیگون، پپ، سولانا هست. بریم پایین‌تر و درباره XRP هم که نوشته که در سال 2012 لانچ شده. XRP لجر یا حالا مختصرش XRPL یک فناوری اوپن سورس، یعنی متن منبع باز غیر متمرکزه که به نظر من الان دیگه دسنترالایز هم نیست، متمرکز شده تقریبا، که شامل هزینه‌های پایین هزینه‌های پایین تراکنش، سرعت در حد مثلا 3 تا 5 ثانیه و مقیاس پذیری 1500 تراکنش در هر ثانیه و اینم متوجه نمیشم که منظورش چی میتونه باشه و فکر کنم منظورش مصرف کم انرژی باشه. فکر کنم مصرف کم انرژی منظورش باشه. و روی صرافی‌های Decentralized Exchange یا DEX توکن‌های سفارشی و پروتکل‌های مختلفیه که پایین‌ترش هم گفته XRP Ledger has been operating replay با از سال 2012 با بسته شدن 70 میلیون دفتر به قابل اعتماد شروع به کار کرده. یه همچین موضوعی خیلی متوجهش نشدم، چون من میگم خیلی تو بحث فاندامنتال قضیه نیستم. اگه دوست دارید فاندامنتالش رو خیلی دقیق‌تر واسهتون بررسی کنیم توی کامنت ها بنویسید تا به اعضای تیم بگم که فاندامنتالش حالا چه سیاسی، چه اقتصادی، چه خود کریپتویی بررسی داشته باشن. یکی از اون مواردی که گفتم چرا توتال 2 رفته ولی خیلی از آلت‌کوینا نرفتن، میتونه اینجا روی مارکت کپ XRP باشه. سقف قبلی XRP اینجا بوده از نظر مارکت کپی، بعد سقف‌های قبلی که داشته تو سیکل‌های قبلی هم اینجاها بوده که با یک جهش زیادی از محدوده‌های 37 بیلیون به 182 بیلیون رسیده. خب قاعدتاً یه تاثیر خیلی زیادی هم میتونه روی توتال 2 داشته باشه. برم XRP رو به پیر USD یه نگاهی داشته باشم، ببینیم چه موقعیت‌هایی داشته، چجوری بوده از نظر ایچیموکو. دیدی که فعلا از نظر ماهیانش میتونن داشته باشن. بذار برم 6 ماهش هم یه نگاهی بندازم. خب بعد سال 2012 اومده یه خط روند ریزی من اینجا مثلا میتونم ببینم اگه دقت کنی این یه خط روند ریزی شاید بتونه باشه. اگه ببینم مثلا میتونم کانالم بکشم واسهش، مثلا یه کانال بشه اینجا مثلا اینجوری. خط رونده رو پاک کنم به عنوان مثلا یه کانال در نظر بگیرم، مثلا اینجوری باشه، اینا مثلا سقفش باشه.
اینجا هم تقریبا سقفش باشه. چیز باحالی به نظر من میتونه در بیاد. برم ماهانش. آره به نظر من چیز باحالیه. این سقف مثلا اینا یه کانال ماهانه و 6 ماهه یا هفتگی واسه XRP میتونیم در نظر بگیریم. تا زمانی که زیر اپ بوده که روند رنج یا قاعدتا داشته، یک بار اومده به فلت اسپن B6393 برخورد داشته ولی خب نتونسته بشکنش توی سیکل قبلی. این بار اومده شکسته، پرقدرت هم بوده، همراهی خطوط داشته، همراهی ابر داشته و تونسته پرقدرت رو به بالای حرکتی رو داشته باشه. توی هفتگی بخوام یه نگاهی بندازم، چرا چیز نمیاد؟ کانال نمیاد. آها فکر کنم بستم از قبل. آره بذار کانالش رو میخوام داشته باشیم که ببینیم. حالا اینجا سقف قبلی بوده که زده شده، بعد از اونجا ریخته اومده میدلاین کانال یک بار دیگه تست کرده، دوباره ریخته و الان هم از این سقفی که داشته رو به بالا حرکت کرده، یه پولبکی زده، بازم داره رو به بالا یه حرکتی میزنه. فعلا همچنان من چیزی که دارم میبینم از نظر ADX قدرت داره، از نظر DI قدرت داره، از نظر خطوط به شدت قدرت داره، همراهی خطوط، تمامی خطوط، همراهی ابر، همه با هم دارن کندلا رو به بالا هول میدن. بخوام تارگت در نظر بگیرم واسش، فعلا تارگت خاصی نمیبینم، ولی مهمترین نقطه‌ای که واسه من شکل داده شده اینجا کلا نقطه مهمیه، خیلی محدوده بزرگیه، یعنی خیلی محدود بزرگه، ولی اینجا کلا یه منطقه بزرگ میشه که باید بریم تایم پایینتر اینا یه تستی داشته باشیم، کوچیک‌ترش کنیم. ولی نزدیکترین چیزی که میتونم داشته باشم اینجا مهمترین ناحیه‌ای میتونه باشه واسش که اگه برگشت بخوره، یعنی ریجکت بخواد رو به پایین حرکت بکنه، اینجا یکی از مهمترین لول هایی هست که میتونه هدفش باشه واسه ریزش و لول های پایینتر هم خب قاعدتا اینجاها داره. تارگت گذاری بخوام داشته باشم، بذار یه بار دیگه برم مثلا ماهیانه، بخوام سیکلی نگاه کنم ببینم مثلا اینجا تقریبا 500 600% رفته، اینجا چند درصد رفته؟ 600% مثلا میشه تقریبا $5. تارگتی هم که واقعا روی XRP هست همون $5 هست. میتونیم سقفش هم در نظر بگیریم، مثلا از نظر سقف هم یه دیدی داشته باشیم. ابر بذار ببینم اینجا سویچی انجام نداده، چرا اینجا سویچی هم انجام داده. 52 تا 33 تاش که رفت اینجا 33 تاش میشه، میتونیم یه تحلیل زمانی هم اینجا داشته باشیم و 52 تاش هم میشه اینجا یه تحلیل زمانی هم اینجا میتونیم به نسبت واسش داشته باشیم. اینجا میگم ناحیه مهمیه، اینجا هم از نظر خود کندلی ناحیه مهمی میتونه باشه واسه برگشت حالا حدسی که هست، ولی فعلا قدرتش رو من دارم میبینم. از یه نظر دیگه هم بخوایم اینجا دیدمون داشته باشیم، یک روند حالا خونسایی داشته، یک دفعه پامپ شده رو به بالای حرکتی و واسه ما انجام داده. سقف و کف ماهیانه اینجا واسه یه ماهیانه است و اینجا هم هفتگی میتونه باشه واسمون. اینجا هم هفتگیه که ما حتی بعد از اینکه توی کوتاه مدت‌تر اینجاهای زمانی رنج داشتیم بین سقف و کف‌های هفتگی، تونستیم بشکنیم و رو به بالا حرکت کنیم. حتی اگه بزرگتر هم میتونستید نگاه کنید، توی ماهیانه هم رنج بودیم و وسط ماهیانه بودیم و تونسته بشکنه رو به بالای حرکتی رو داشته باشه. فعلا از نظر ADX تازه داره توی روزانه قدرت میخوره، ولی دیارها دارن سمت هم حرکت میکنن، یکم فشار صعود رو کمتر داره نشون میده. جاموندگی خطوط توی روزانه هم داریم میبینیم، چون کندلا رفتن شکست انجام شده اما خطوط نتونستن همراهی کنن، ابرم همینطور. میتونه این پول بک باشه، میتونه هم یک برگشتی باشه رو به پایین، مثلا میخواد یه حرکتی داشته باشه. فعلا دید آنچنانی واسه یه اثباتش الان ندارم، میتونسته بعد از این شکسته باشه. اینجا میتونید بهترین دیدی که داشته باشید واسه گرفتن XRP بیاد اینجا پول بک بزنه، تاییدیه‌شو بهمون بده، با شکست اینجا بخواید رو به بالا یه پوزیشنی ها واسه خودتون باز کنید. بهترین ناحیه میتونه اینجا باشه با استاپ مثلا این زیرمیرا یا این سقفه جای خوبی میتونه باشه. تارگت هم که دادم یا مثلا اینجا یا محدوده های $10 میشه که حالا سقف کانالم این محدوده ها به نسبت میاد. این بود تارگت اثبات XRP. برم 15 دقیقه فیوچر داشتم یه پیوت پوینتی بکشم ببینم اصلا موقعیت فیوچرز میده بهمون یا نه. ویدیو رو دیگه جمعش کنیم، ویدیو تقریبا هم طولانی شد. از نظر XRP واسه اینجا یک دونه، نه چرا اینو میکشم، این به نسبت بهتره. اینجا خطوط پیوت پوینتش هست که میتونیم یه دیدی داشته باشیم که به پیوت پوینت دومش هم رسیده، ریزش خوبی هم داشته واسه فیوچرز، یه اصلاح خوبی بوده توی این روندی که اتفاق افتاده. خود بیت کوین هم تقریبا ریزش خوبی ها داشته. اینو درست‌ترش کنم میفته اینجا.
خب بریم ببینیم نسبتا موقعیتش چجوری میتونه باشه. توی 1 ساعت داخل ابر رفته، روند خاصی یا واسه ما نشون نمیده فعلًا. واسه اینکه روندی بگیریم باید از ابر خارج شیم و ببینیم از کدوم جهت میتونیم خارج شیم. فعلًا چیزی که میتونم بدم، سیگنالی که میتونم بدم، اگه بخواد بیاد رو به پایین حرکت کنه، ابر رو به پایین بشکنه، اینجا تارگت اوکیه، پیوت پوینتاش هم رد کرده. احتمال اینکه بخواد پیوت پوینت 4 رو بزنه واسه سیکل واسه یه روند ریزش دومش میتونه اوکی باشه، ولی بعد نسبتاً حجمش رو دقت کرد که فعلًا ADX کندلبارا مساوی میزنه. DI ها هم به نسبت جای خوبی نیستن و روند رنج خنثی نزولی ها دارن بهمون نشون میدن. واسه لانگش هم بهترین تارگت میتونه اینجا باشه. ابر هم داره خلاف جهت هم حرکت میکنه، ثبات روند رو به نسبت داره میاره ولی قدرت روند رو به نسبت نمیاره. بهترین جا واسه تارگت گذاری فیوچرز میتونه این ناحیه باشه. با شکست این دو تا ناحیه میتونید هر جهتی که حالا رفت موقعیتش داشته باشید. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. اگر از تحلیل خوشتون اومد حتما لایک کنید. نظر انتقادی دارین توی کامنت واسه من بنویسین. اگرم کلا از تحلیل خوشتون نیومد میتونید دیسلایک کنید. اگرم مثل XRP کوین دیگه مد نظرتون هست که واسهتون بررسی داشته باشم میتونید توی کامنت بنویسید. مثل چند تا از دوستانی که گفتن ایکس ایمپایر یا ابر رو واسمون تحلیل کن، من واسهشون تحلیل گرفتم، توی کانال هست میتونید برید اونارم مشاهده بکنید. روز خوبی پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.